امروز یک عکس شهری در هند را به هم ریخت. ماجرا از آنجایی شروع می شود که در درگیری پلیس با مردم کشمیر هند، یکی از پلیس ها عکس شهید سلیمانی را که در خانه یکی از شهروندان هندی بوده می سوزاند و همین کافی بود که شهر به هم بریزد. مردم به خیابان می آیند در دفاع از سردار قاسم سلیمانی. این حضور مردمی پلیس را مجبور به عذرخواهی می‌کند. البته این عذرخواهی با حضور فرمانده پلیس که عکس شهید سلیمانی و رهبر انقلاب را بالای دست گرفته انجام می‌شود. پس از این مردم و پلیس با هم عکس‌هایی از شهید سلیمانی و رهبر ایران را در گوشه گوشه شهر می‌چسبانند. کشمیر هند حالا تبدیل به آلبومی از عکس‌های شهید سلیمانی و رهبر انقلاب شده. رهبر انقلاب گفته بودند شهید سلیمانی خطرناکتر از سردار سلیمانی است. گفته بودند با شهادت قاسم سلیمانی تکثیر می شود.